باد وقتی میاد، اون بادهایی که طوفان‌هایی که تو میامی آمریکا میاد، تو سواحل شهرهای و استانهای ساحلی آمریکا میاد با سرعت 200 کیلو در ساعت، اقیانوس ها در مقابل شکاره هستند. اقیانوس رو بلند میکنه، اصلا به هوا میبره. سونامی که در سومترای اندونزی آمد و 600,000 کشته رو یک جا به جا گذاشت، واقعا قدرت نمایی خداوند بود. بادی که بر قوم ثمود فرستاد هم تنوزش بود، هم سوز سرمای عجیب داشت و هم صدای مهیبی داشت. اون طوفان و بادی که بر قوم ثمود فرستاد 3 تا وصف داشت. هم تنوزش، اون دیگه کسی نمیدونه در ساعت چند کیلومتر بوده سرعتش، 200 تا 300 تا 500 تا. تنوزش، صدای مهیبی که دل و تو سینه میفشرده، این صداش. و اونقدر سرما داشته که وقتی به پوستشون میرسیده فکر میکردن سر سوزن داغه. اعصاب انسان تو جلد انسانه. این طب ثابت کرده امروز و علم که اعصاب، رگهای عصبی تو پوست انسانه. در وصف جهنمیان خداوند گفته کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها لیذوقوا العذاب. هر وقتی که جهنمیان در نتیجه شکنجه شدید با آتش در جهنم پوستشان پوسیده شد، ما دوباره جلدشون رو فقط عوض میکنیم، استخوان و گوشتشون عوض نمیکنیم، فقط پوستشون عوض میکنیم تا دوباره عذاب رو بچشن. در سواحل سومترای اندونزی، اونجایی که اماکن توریستی است، از استرالیا و فلان و کشورهای دیگه میان، اندونزی بزرگترین کشور اسلامی از نظر جمعیته و بزرگترین کشور دنیا از نظر جزره. بیشترین جزیره ها رو اونجا داره، بالای 3000 جزیره. اسلام با اخلاق تجار مسلمان وارد جنوب شرق آسیا شده. اندونزی، مالزی، برونای، تایلند، سنگاپور با اخلاق تجار. 300 میلیون مالایی ما داریم، هم شافعی مذهبن در جنوب شرق آسیا که پراکنده شدن تو این چند تا کشوری که گفتم. همه عریان بودن کنار ساحل. بعضی ها گرما می گرفتن، بعضی ها تو آب بودن، بعضی ها در حال خوشگذرانی. یک دفعه چه؟ یک زلزله در اعماق اقیانوس شد. 9 رشته و نیم، تقریبا 10 رشته زمین در اعماق اقیانوس باز شد. آب کلا مکیده شد. سبحان الله، آب مکیده شد. وقتی آب بالا آمد، حالا اونایی که با حاف بودن، معذرت میخوام، زن و مرد لوخ بودن، حالا پا به فرار گذاشتن به طرف ساحل. اینجا دیگه احساس کردن که خطر جدیه. اول کنکاف شدن، بعد شروع به دویدن کردن. بعد از اینکه با ارتفاع 15 متر مواد مذاب با آب آمد بالا، از اونجا خداوند جهتش داد به طرف ساحل دنبال همین افراد. تا عمق 10 کیلومتر رفت تو ساحل با سرعت 850 کیلو در ساعت. هواپیما وقتی میخواد بلند بشه حداقل با 300 کیلو در ساعت سرعت داشته باشه تا بتونه بلند بشه. بالای 300 کیلو باید قدرت بگیره.
با سرعت 850 کیلو در ساعت دنبال کرد اینا رو تا عمق 10 کیلومتر. برید این فیلم رو ببینید، قدرت نمایی خداوند.